شما کی از کمال دلتون چطوره؟ امروز اومدیم بریم قسمت جدید سری سروایول رو بریم. خب همچنان من دنبال دایمندم، اما یک خیلی دایمند پیدا کردم. اصلا اون روشی که میری زیر آب میگردی خوب نبود. بهترین روش چیه؟ مدن لایو هم هستیم الان میتونیم از اون زیر ببینین هدف و این چیزا. خب گاو آوردم، خیلی تغییر کرد. آخه من چند روز این روزا مونده به مدرسه رفته بودم یه جای سفر. خب این سگر هم گرفتیم و اسمشو نمیدونم چی بذارم، آخرین ویدیو شاید بذارم. خب اینجا چست گذاشتیم و 4 تا دایمند، یه 3-4 تا دایمند هم داشتم افتادم تو لابا. بابا باریکل. لایک کامنت فالو سابسکرایب کردی؟ اینجا وسایل این چیزا. این کلنگ ماه و به این سمت میشه شمال. آره شمال. یک ویلیج اونجاها هست، من رفتم اینا رو گرفتم. اوف اینو از ماهیگیری گرفتم. یعنی پشمام ریخت. خب حالا چنلینگ رو از ویلیجر رو گرفتم. مندینگ رو سخت بود. این فورچنسه دهنم سرویس شد، یعنی یه بار در اومد، یعنی از ویلیجر در اومد فورچنسه، ولی رفتم چوب کندم به این یارو فلچرها استیک بفروشم که امرالد بگیرم، اومدم دیدم نمیدونم فورچنسش رفت، نمیدونم چرا. بازگشتم افیشنسی وی، اصلا پشمام ریخت انقدر راحت بود. همون اولی گذاشتم گرفت. آدبریکینگ سم گرفتم دیگه. امروز اومدیم بریم چیکار کنیم؟ من یک خیلی دایمند پیدا کردم، اونا رو قراره بریم با سیلک تاچ بکنیم، با فورچن 3 دایمند بگیریم. خب اینجا یک از اینا زدم. من این گاوا رو داشتم میکشم برای اینه که میخواستم چیز کنم، کتاب خونه بزنم دور این. یه انچنتینگ روم هم قرار بسازیم و مکیز هاوس. خب الان باید بریم چیکار کنیم؟ باید بریم سیلک تاچ بگیریم. سیلک تاچ نمیدونم داشتم نیست، من فقط آهنی چند تا بگیرم. خب پیش به سوی اون ویلیجه. این سگه رو نمیبرم، یه بار گم شده بود پیداش کردم شانسی. 2000 years later. رسیدیم و این بالا واباس. اینجا ویلیجه که از این یارو امرالد میگرفتم. تو چی داشتی؟ چنلینگ تو داشتی، افیشنسی وی این داشت. تو چی داشتی؟ مندینگ رو تو داشتی. واسه یکی دیگه اینجا بود. تویی؟ آره. فورچن 3 تو داشتی. وای نگو سیلک تاچ نبود. این چی داشت؟ وات؟ آن بریکینگ 3 یکی دیگه بود نداشت. سیلک تاچ و اینم استرایدر. 11 تا خوبه. نه استیک 11 تا 2 تا گرفتیم. الان چیکار باید کنیم؟ بله چوب باید بریم بکنیم. چوب 11 تا میخوایم. اگه 64 تا 2 تا میده. چند تا 64 تا میخوایم؟ 12 تا 10 تا رو میتونی 2 تا 64 تا 10 چه بگید. خب یه 64 تا، فقط یه 64 تا میخوام. 11 تا شد. جون
حسین سیستمت چیه؟ من سیستمم ریده. انویل. آها سیلک تاچ. سپر لیتس گو بریم برای پایین. یا اول فصل دومند یوپی. خب سیلک تاچ نیفته آخه من یکم وضع کامپیوترم خرابه، دیر میفته و میترسم. بگیر خب اوه یکی اینجاست، ندیدم اینو. خیلی میترسم. واو یوجی غذا نگرفتم. وای بر من الان تو رو خدا برس دیگه، حال ندارم بکنم. خب اینجا اوکی. گرفتم. من این همه کشوندیم یکی بود. اینجا یک کریپر ترکید و این دایمند نمایان شد. یعنی خدا بیامرزه اون کریپر رو. اوکو قبرش هم درست کرد. اوه بابا اینجا هست. آیا این بالا چیزی هست؟ آیا وای برو پیکارت. لعنتی غذا نیاوردم، زود باید برگردم. تا هم اینجا کندم؟ عجیبه. خوبه انقدر، خدایی خوبه. با فورچنسته ممکنه 40 تا بشه بودن. بکنیم بچه ها اگه غذا داشتین گشنتون بود همین زامبی رو میگرفتین. الان اینو میخورم، اگه خورده بشه اینو میذارم. الان اینو میخورم. بخور تو خدا سریع. و جونم پر شد. یکی دیگه فورچنه سرره بده بیاد جانم جان. اینجا فورچنسته. به به نظرت این 27 تا دقیق چند تا میشه؟ حدس بزن. خب بسم الله الرحمن الرحیم. من بذار اینجا بذارم، خودم هم نمیدونم چقدره. فورچنسته بریم. آی خیلی ذوق دارم ببینم چند تا میشه. 27 تا به نظرتون؟ چقدر مونده؟ آجی خیلی ذوق دارم. خب من خودم میگم 43. 53 ماده. 27 تا شد. 53 تا یعنی چند تا شد؟ 26 تا شد. 26 تا اضافه تر. پشمام. اوه نو القریب. خب الان که ویدیو هم داریم میگیریم بریم فول دایمند بشیم. خدا cover me with diamonds. کلاه. آجی یه اشتباه کنم دهنم سرویس. وای سیشتیر. برو فول دایمند شدنمون مبارک.
الان 29 تا باقی مونده. یه تبرم بسازم یا نه؟ بسازم دیگه. خب فورچن 3 مندینگ آنبریکینگ 3. وای ندارم چیز فیشنسی ویو بندازم. آره ای خدا اشکال نداره. 12 تا باز ما بکشم اینا میگیرم و باید یک فرم چیزام بسازم. XP اینجوری خوب نیست. غذا هم نیاز دارم آجی. باید یا فرم غذا میسازم، گوشتی چیزی قسمت بعد، یا چیز دیگه. آره اینجاست. چیزی هست یا نه؟ اگه باشه خوبه. وای فکر کنم مهمتر دور کرده. ای بابا. آره آره اینجا چیزی نیست. آیا یک کوچولو بیشتر کنم باز دوباره کم میکنم. نیست چیزی. وای فکر کن یه ویلیج اینجا باشه. نیست 100% ویلیج. امکان نداره باشه. این همه زحمت کشیدم و البته راحت‌تر شد دیگه. ای خدا ای خدا ای قسمت بعدی شاید بریم لوت کنیم. خب بچه ممنون که تا اینجا ویدیو همراه بودید. لایک و کامنت و فالو یادتون نره و وقت نشد اوترو بگیرم، اما ممنون که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید و تا ویدیو بعدی بدرود.